سلام بچه ها، اومدیم امروز با آموزش ساخت فارم آهن برای ماینکرافت بریم سراغ آموزش. لایکاسا فراموش نشه، نظرم اگه خواستیم بدید. خب ببین، اول یه دونه 5x5 میکنیم. 1 2 3 4 5. اینجا از اینجا 1 2 3 4 5 اینا رو به هم وصل میکنیم. میکنیم اینجوری همچین. بعد از این بلاک 9 تا بلاک دیگه میریم پایین. من 9 تا بلاک به جز این بلاک 9 تا دیگه میریم پایین. ثبت کنیم. من ویدیو رو کات میکنم، اینجا رو میکنم و میرم. بچه ها تو این یه دونه چیزی هم که یادم رفته بهتون میگم، تخته 20 تا تخت هم نیاز داریم. 20 تا تخت. نه از اینجا که 9 بلاک نگاه کن، از این ردیف اولی رو حساب نمی کنیم. اینجا 1 2 بین 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا بلاک هم بزنید. چی بزنیم داریم. من یه بلاک بردارم کامل. بعد میایم پایین. از اینجا رو اینطوری میکنیم. این بلاک رو بل میکنیم. اینجا رو میکنیم. خب بعد دوباره اینجا رو هم طبق همونجا. خب بعد اینجا رو هم همینطور. بعد اینجا رو که کندید به همین ترتیب من روزش کنم. به همین ترتیب میکنیم. بعد میاین اینجا وای میسین، یه تخت میزنیم. به همین ریسپاین پوینتتون رو ریست نکنید. اینطوری 1 2 3 4 اینطوری. اینطوری میزنیم. اینجا رو پر میکنیم. بعد اینجا رو یک میکنیم. اینجوری. خب اینجوری. بعد رو به روش هم همینطور. بعد اینجا رو اینطوری میکنیم. بعد اینجا رو هم اینجوری. خب حل. الان ما شغلامونو میاریم. هر شغلی هم باشه اشکال نداره. من این شغل رو آوردم چون راحت تر ساختنش، بهترم هست برای شما که اول مثلا هاردکورتون رو شروع کردین. این بهتره این شغل رو بردارین. بعد ما باید 20 تا ویلیجر بذاریم. ببین اگه این سبزا اومدن، این سبزا اینا فارمتون رو خراب میکنن. بکشیدشون حتما. شما که 100% کریتیو نیستید بازی کنید. شما اینا رو ویلیجر ها 2 تاشون رو بیارین ویلیج، بهشون نون بدین. بچه تا خودشون
بهشون 2 استک نون بدین، خودشون راست 20 تا ویلیجر میذارن. بعد فقط شما نگاه کنید توش ویلیجر سبز نباشه. یه بذار اینجا رو من بپر کنم. من 20 تا ویلیجر میذارم برمیگردم. خب الان شما ما باید یه دونه تورچ مثلا این بقلا هر جا که دلتون بخواد بذارین این وسط، بذارین که زامبی اسپان نشه و فارمتون رو خراب نکن. بعد اینجا رو میپوشونیم دیگه، اینا خودشون آیرون گالما رو اینجا اسپان کن. بعد بعد یه دور از اینجا، یه دور کامل تا اونجایی که تا اینجا یه دور کامل دور تا دور اینجا رو میکنیم. من برای این گفتم 11 تا بلاک که آیرون گالمات 10 تا بلاک من که آیرون گالماتون بیرون اسپان نشه. کمتر بکنید، بیشتر بکنید که اشکال نداره، ولی اگه کمپ بیه یعنی الان یکی اسپان کرد. ویدیو رو پاک کنم. کمتر مثلا شما بکنید آیرون گالمتون تو اینجا بکنید بیرون اسپان میشه. بعد شما ساسا اینا بکنید اینجا داری فارم خراب میشه. این هم از این. شما یه بلاک میذارین اینجا، یه بلاک هم اینجا، آب یه ساعت آب اینجا، یه ساعت آب هم اینجا. ببین دو تا آیرون گالم شد. اجازه بدن ما میدیم وایی اینم بیارین راستی از اینا. اسمش چیه؟ اسمش بالا تابلو. بردارین از اینا بیارین، یکی بذارین اینجا، یک یا برون نه اینجا رشته بود داره برون یکی هم بذارین اینجا. اینجا را بکنید 2 تا بلاک اینجا را ترجمه نکنه اینجا. نه چیستم بود چیستاتون سب کن تا یه دونه من رو خیلی به بالا بزنم. ای با بلشت برم اینجا 2 تا چیست میزنید. نبخشش درست اینجا شما 2 تا چیست میزنید میشینید. اگه نشینید یه آپرتون به چیز پاس نمیشه. میام اینجا بشینم. حل الان بذار من بلاک اینجا بذارم. اینجا روش نه، اینجا رو شما باید این بالاش میزنید. الان میایید نیازتون میگیرین اینجا میذارین. آجی میپرین اینجا میذارین یه دونه چیز. بعد یه دونه چیزم بعد بایسته من اینجا بایستم میشینین. یه دونه تابلو میذارین رو این برای که این نسوزه و یا نمیسوزه. الان ما کارم تمامه، فقط یه لابا میذاریم اینجا. ببین این فرم بر ساعت 450 تا چیز میده آهنه.
بذارید اینا میان تو لاوا میمیرن، دوتاشون برا ما میاد اینجا. سب کنید یه آهنا بیاد. ببین اومد. خب دیگه مرسی بابت دیدن این ویدیو. برای شما همین الان اومد دوباره. همین اول کار خوبه. اگه میخوایم مگا شامزه بدن تو کامنت ها بگین. مرسی، خداحافظ.